با 2 قلم مواد و بدون قند مقوی ترین میان وعده رو آماده کن. با اکوکوک همراه باشید. 2 عدد موز خرد شده رو پوره کنید. 250 گرم کنجد سفید رو توی 2 مرحله اضافه و مخلوط کنید. پنجاه گرم بادام زمینی رو در صورت دلخواه بریزید و 1 دستش کنید. داخل سینی فری که کاغذ روغنی گذاشتید یه رینگ 8 سانتی بذارید. از مواد با ضخامت 1.5 سانت بریزید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. با ته 1 استکان فشرده و صاف کنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه؟ – 25 الی 30 دقیقه داخل فر 180 درجه بذارید. وقتی خنک شد از کاغذ جدا کنید. 200 گرم شکلات رو بنماری کنید. قسمتی از شیرینی ها رو داخل شکلات بزنید. ده الی 15 دقیقه داخل یخچال بذارید تا خودش رو بگیره. فوق‌العاده مفیده و خوشمزه است، مخصوصا واسه بچه‌ها. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.